امپراتورهایی که زن بودن. البته باید بگم که امپراتور برای مرد استفاده میشه و واژه درست برای یک زن کلمه امپراتریسه. این واژه به معنای زن امپراتور به کار میره و در معنای کاملتر به زنی که یه امپراتوری رو فرماندهی کنم از امپراتریس استفاده میشه. پس با من همراه باشین تا سفری به دنیای امپراتریس ها بکنیم. به کانال علمی کاشف خوش اومد. شماره 5. ملکه کاترین کبیر. کاترین دوم روسیه که ازش با نام کاترین کبیر هم یاد میشه. این لقب به خاطر قدرت سیاسی و ثروت زیادش بود. ثروتی معادل با 1.5 تریلیون دلار. سال 1762 کاترین و همسرش به خاطر رسیدن به قدرت دست به کودتا زدن. کودتایی معروف به کودتای ژفیری. طی این جریان ایزابلا یکم سقوط کرد. ایزابلا مادر شوهر کاترین بود. به مدت 34 سال از 1762 تا 1796 حاکم کل روسیه بود. انقدری ثروتش زیاد بود که اون زمان 5% از تولید ناخالص داخلی جهان رو در دست داشت. کاترین تحولهای زیادی رو برای روسیه رقم زد. روسیه را از سمت جنوب و غرب گسترش داد. تجارت با اروپا را افزایش داد. از نخبه‌ها و اشراف حمایت زیادی کرد و اصلاحات مفیدی تو آموزش، هنر و فرهنگ انجام داد. شماره 4. ملکه ایزابلا یکم. اما اشتباه نکنید. منظورمون مادر شوهر کاترین کبیر نیست. از روسیه جدا میشیم و میریم اسپانیا. جایی که ملکمون به ایزابلا کاتولیک معروفه. چون نقش مهمی در توحید کشور اسپانیا داشت. این دوران به رئینوس کاتولیکوس مشهوره. ایزابلا سال 1479 با فردیناند دوم ازدواج کرد و تا سال 1492 به اصلاحات مذهبی رسیدگی کردند که یه نمونهش اخراج بخش بزرگی از یهودیان و مسلمان‌ها از این کشور بود که تأثیرات زیادی در تاریخ اسپانیا داشت. همچنین از هنر و موسیقی حمایت زیادی کردند. جالبه بدونیم تو همین سال بود که کریستوف کلمب سفرش به سومروت رو شروع کرد تا راهی به هند کشف کنه. شماره 3. ملکه ووزتیان. تنها زن در تاریخ چین باستان بود که عنوان امپراتریس فرمانروا رو داشت. یه جمله معروف میگه شما بدون اندکی خونریزی نمیتونید ثروتمندترین زن بشین. ملکه ووزتیان هم از این جمله مستثنا نبود. دختر یه هفته‌ایش رو کشت و گناه اون رو به گردن یکی از همسرای امپراتور کاوزونگ انداخت. وقتی همسرش کاوزونگ از دنیا رفت، پسراشو مجبور کرد از قدرت کناره‌گیری کنن و خودش امپراتریس دربار شد. از سال 690 تا 705 به مدت 15 سال سلطنت کرد. ملکه تونست اقتصاد چین رو رشد بده و قلمروش تا آسیای مرکزی گسترش پیدا کرده بود. ثروت ملی هم به خاطر تجارت چای و حریر تو جاده ابریشم شکوفا شد. مگه میشه از تاریخ بگیم و از مصر حرف نزنیم؟ شماره 2. ملکه کلئوپاترا. تنها وقتی 18 سال داشت فرمانروایی رو از پدرش بطلمیوس 12 به ارث برد و امپراتریس مصر شد. کشوری که فرمانروایی زنان در اون ممنوع بود. به همین دلیل در ابتدا قدرت رو با برادرانش و بعد با پسرش شریک شد. ولی در نهایت خودش فرمانروایی رو به دست گرفت. از سال 51 تا 30 قبل از میلاد حکمرانی کرد و ثروت و مهارتش تو بازی‌های سیاسی زیاد بود. این ملکه زیبا به اغواگری و داشتن روابط عاشقانه شهرت داره. حتی فیلمی با نام این ملکه هم ساخته شده. کنترل بخش زیادی از صنعت پاپیروس و گندم رو در دست داشت. از این راه سالانه 12 تا 15 هزار تالنت مصری درآمدش بود. دارایی خالص کلئوپاترا رو 95.8 میلیارد دلار تخمین زدن. با ترویج فرهنگ مصری و تأثیرات مثبتش در حوزه علم و فرهنگ،
نقش بزرگی در تاریخ مصر به جا گذاشت. تو مصر میمونیم. شماره 1 ملکه حتشبسوت. در سال 1478 قبل از میلاد ملکه‌ای در مصر به قدرت میرسه که به عقیده جیمز بریستد، باستانشناس آمریکایی و استاد مصر شناسی، نخستین زن بزرگ تاریخ بوده. اون با تتمس دوم که برادر ناتنیش بود ازدواج میکنه تا به طور مشترک حکمرانی کنن. ایشون دومین فرعون زنه که از لحاظ تاریخی تایید شده. داخل پرانتز بگم اولین فرعون زن ملکه سوبکنفرو بوده. حتشبسوت 22 سال فرعون مصر بود. در زمان سلطنتش وضع زندگی مردم بهتر شد. خونه‌ها و راه‌ها ساخته شدند. اقتصاد شکوفا شد و کشور از جنگ خارجی حفظ شد. همچنین تصویر اون همراه با همسر و فرزندش روی سنگنگاره‌های تاریخی نمایان شدند. شما به چه موضوعاتی علاقه دارین؟ برامون کامنت کنین. این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارین و ما رو ساب داشته باشین.